Льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. В понедельник или среду мне без разницы, приеду, потому что день особый на табло календаря. Хоть на Мазде, хоть на Порше, хоть на Жигули до Польши, ничего не надо больше, просто быть возле тебя. Ничего не надо больше, просто быть возле тебя. С днем рождения льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Я не Пушкин, не Есенин, я стихами не умею. Я могу лишь по-простому, но от сердца пожелать счастья, радости, здоровья, дачу где-то в Подмосковье, чтобы на твоем столетии вновь могли позажигать. Чтобы на твоем столетии все могли позажигать. С днем рождения льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Да, ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. С днем рождения льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Да, ты с годами только лучше. С днем рождения. Assalamu alaikum دوستان عزیز، بیننده ها، تماشاگران عزیزی ما. امروز جمع تبریکاتی شهران برای تبریک کردن جشن یک سالگی سفینه بانو آمده. با خاندان زیبای شادروان پدر عزیز علم بابا و معلمه محبت غیاسова که امروز در قید حیات نیستند، از نام عمکجان سفینه بانو که در مسافرت هستند، از نام پرویزکه، از نام پدرجانشان میزراب شاه، دخترک نازنین را با اولین زادروزشان تبریک میگویم. آغاز کردیم. خوش تباران، نزدیکان، همه شمایان را به خاندان زیبای شادروان علم بابا معلمه غیاسова محبتانه خوش آمدتان میگوییم. نور دیده تاج بر سر. خدا رحمت کند گذشتگان را، شایسته جنت کند معلمه عزیز را، بابا جان مهربان را. اما جان عزیز نبیره و جیان را گفته پیش ما نزدیکتر میستیم. امروز جشن زادروز سفینه بانو است. مرحمت مرحمت. همه ما یک جای نزدیکتر میستیم. میخواهیم این دخترک نازنین را در این روز خرسندی تبریک گوییم. مرحمت. امروز سفینه بانوی خاندان را، نور صفای پدر را در روز خرسندیشان با جشن اولین زادروزشان تبریک میگوییم. زادروز مبارک دخترک شیرین پدر عمکجان عزیز. امروز معلمه سفینه بانو را از نام عمکجانشان پرویزکم که صحبت کردیم، گفتن که اکا جان ان همون خاندان که ما کلان شدیم، ان همون خاندان که برای ما قصر است،
خدا رحمت کند پدر و مادرمان را. اما خاندان که رفتیم ما با چشم میکوبیم پدر مادر عزیز را و امروز انا همون خاندان به دوامچی سلاله ما سفینه بانو جشن زادروز دارند. سفینه بانو را از نام من، از نام دادا جانش که در مسافرت هستیم ما تبریک گویید. کلان شود، بی درد و غم شود. دستیاری آنا جان، مادر جان، عمه جانهایش شود. برای امروزه سفینه بانو میگوییم میخواهم آسمان ماند برایت، زمانی گلفشان ماند برایت، میخواهم از همه پیر و جوانها فقط رنگین کمان ماند برایت. امروز روز خرسندی است. بابا جانی خاندان علمشاه، اما جانها و خالصانه از نام مسافران، از نام پرویز اکم، از نام مزراب شاه پدر عزیزی سفینه بانو برای شمایان تشکر میگویم. اما جانها شما جای معلمه را نشان نداده برای همه جگربندانتان هم عمه و هم آنگی کرده مهربانی میکنید. خودی منم 4 خواهر دارم، میدونم که عمه برای جیان جانش را فدا میکند، بابکای جیان خاله خرد با امیدجه هایش میگیرد. از نام برادر و دادرتان تشکر میگویم. بعد از گذشتن پدر مادرم من در چهره خواهرانم یادی آنها را میکنم. بسیار یاد کردم همه آشان را. خدا کند که صحت سلامت گردند. ما هم از مسافرت رویم و همو کاشانه پدرم به یک جای جمع شویم، دیدار همدیگر را بینیم، از دیدار همدیگر سیر شویم و سفر کنیم به کودکی ها. چقدر که یک جای جشن زادروزهای میگذراندیم، که همین باغ من نشسته یک جای بازی ها میکردیم، همون لحظه های یاد کردم. گفته شما بعد تشکر رساندم. برای سفینه بانو باشد میگویم از نام مزراب شاه دخترم نسخه دل و جانم، آرزویم، امیدم، ارمانم، پا به پا بردمت برای حیات تا که باشی از سایه دستانم. روی دستان کلان نکردم تو را، من کلان کردم روی چشمانم. هرچی دارم برای تو دارم، هرچی مانم برای تو مانم. سفینه بانوی عزیز کلان شوند، 120 ساله شوند، زادروزشان مبارک شود. دلارم و خدا کند که سفینه بانو مانند معلمه غیاسا و یک معلمه زبردست شود، صاحب یکشن شاگردان شود. شما ببینید و گوید که انهمین در حقیقت ایزی قدم مادرم زیر کرده بود است، گفته از پیشتش افتخار کرده گشتن نصیب کنند. معلمه غیاسا و سخنهای دوام میکنید برای نبیرتان. مرحبا. السلام علیکم. اولان بار میگویم در این خاندان خوش آمده. در خاندان خواهر عزیزم هم یکتون نوری دیده تاجی سر میگویم. من امروز و همه ما معلوم است که امروز سفینه بانوی ما 1 ساله شده است. الهیم 100 ساله شود، 120 ساله شود، کلان شود و دخترک عاقله شود. باز میگم همین خاندان رفتگی روی ارواحیت که خواهرک عزیزم اینی پاچه کنم، الهیم روی ارواحشون شاد باشد، جای کاشون در جنت شود. رهدورکای مسافره که در جایی که باشن ساق باشن، ساق رفتن سلامت بیان، چی نیت داشتشن نیتکاشون برسون. همین خاندان به عذیبت فقط روزای نشود، توی شود، تماشا شود. این سفینه بانوی عمری دراز بیند، عمری ماندگی آنش در این دوام دهد. باز میگم روی ارواحشون شاد شود. خواهرکم میشد با دیگر میشد اکن الله بایش شما با یک باری دیگر رحمت سلامت باشید. من معلم با یک معلمه غیاسا آمدم. مرحبا. و خاندان خواهر با حرمت خواهر و جشن زادروزی نبیره‌شان آمدن. اما جانها دوام کنیم. مرحبا. بیسال دایتی خدا تبریک کنیم. السلام علیکم. مبارک شود.
معلومه در وصف سفینه بانو نیت‌های نیک را رساندیم. از نام پرویزکم، از نام میزرابشاه می‌خواستیم سخن‌های شما را نیز برای سفینه بانو شنویم. همچون آنا جان مرحبا. رحمت کلام. السلام علیکم. جیانکای عزیزم، خواهرانم، خویش و تبارها، هم یکاتون اولین بار امروز من به این درگاهی مهمان نوازی که یک وقتها در اینجا یک شخصانی دلهایشان دریا مهمان نوازها زندگی میکردند که امروز در بین ما نباشند، هم ما همیشه آنها را در یاد داریم، همیشه دوست بداریم. عزیزان، من امروز روزی خرسندی انمین اهل آیله است، روزی زاد روزی سفینه بانو، سفینه جان ما است. الها سفینه جان کلام شود، یک دخترکی زیبا شود، یک دخترکی دانا شود و فخری ان همین آیله گردد. جیانم میزرابشاه که امروز در سفر است، الها همیشه صحت و سلامت باشد، با همراهی کلم ملاق خوش پیر شده ان همین فرزندهایشان را کلام کنند، به وایه رسانند، خواننده صاحبی کسب و علم و هنر گردانند. در آینده اینها ان همین کودکانی که به دنیا آوردن امروز کلم ملاق خودشان با یک عذاب کلام کرده استاده اند. منم آنچه تو اگر آماده خبر گیریم هم باری برم این زن این مادر ان همین کلمه ما ان همین 3 نفر کودکان را کلام کرده استاده اند. الهام ان همین ها کلام شوند و دستیاری پدر و مادرشان گردند. در همین آیله همیشه نامبرداری ان همین آیله عالم بابای و محبت آنه گردند. الها فخری همین خاندان شوند، سفینه جان کلان شود، دخترکی با عقل و با تمیز شده صاحب یک کسب نیک گردد، و مثل مادر کلانش و مثل ان همین اولاد غیاصف ها که همه ما صاحب ان همین علم معرفت هستیم و مثل مایان ان همین یک معلمه آبرومند شود، چون که مادر کلان سفینه جان را تا حال در همه جا نام نیکشان جاویدان است و مثل ان همون آنا کلانش و بابا کلانهایش معلم و یک شخص دانشمند شود. و شمایان هم امروز من تشکرهای زیاد میگویم که امروز همین خاندان را حرمت کرده آمدید. الها به کارهایتان موفقیت آمد یار باشد. باز یک بار دیگر همه شمایان عزیزان خوش آمدید به این درگاه به روز خرسندی همین آیله. میزرابشاه جیان عزیزم، الها همیشه صحت و سلامت باشید. در همان راه دور کار کرده ایستاده به آرزوی نیت‌هایت رسیده آمده در همین آیله یک توی‌های کلام کرده همین فرزندانت را روزی کمالشان را روزی خرسندیشان را بینیم. ما هم از پس تو همه وقت روزهای نیک را بینیم. تشکرهای زیاد میگویم. خوش آمدید. رحمت معلمه تشکر، سلامت باشید. برای امروزه سفینه بانو توفه های ارزنده و زیبنده مانند قد خودشان لختک ها داریم. بنفسبانا قبول کنید از نام عمه جان ها، از نام عمک جانشان و از نام رسالت‌هایی مرحمت قبول کنید. مبارک باشد. لختکچه خود سفینه ببینید و البته همچنان شیرینی داریم، شیرینی رو نزدیکتر میبیاریم، تارت‌ها را یک جای میبریم، از آن تناول میکنیم. رسالت‌های شما هم بید، یک آیل کلانس یک جای شیرینی هم برید. Gracias.
شما فکر نمی‌کنیم؟
شبی خوب رویا هستی تو سر بره بسون خیزیدم برایم این شدیدم کشیدم این شدیدم کشیدم خیزیدم برایم این شدیدم کشیدم این شدیدم کشیدم حکم ایرانی آن مهیدم رسیدم آن مهیدم رسیدم من نشانم ایرم کل حالا چیده چیدم حالا چیده چیدم ما سفینه بانو را با اولین جشن زادروزشان تبریک کردیم. از نام عمک جانشان پرویزکه، از نام پدر عزیزشان میزراب شاه در خاندان شادروان علم بابا محبتانه مهمان شدیم. این لحظه ها را همراهی شمایان به هم دیدیم. با ما باشید با شبکه شهنام.